اگر قراره زندگی خوابگاهی رو تجربه بکنی، چه توی ایران چه مخصوصاً خارج از ایران، پیشنهاد بهت میکنم که این ویدیو رو ببینی، چون نکته‌هایی رو میخوام توش بهت بگم راجع به زندگی خوابگاهی و زندگی کردن توی خوابگاه با بقیه، که این نکات رو خودم اولی که مهاجرت کردم خیلی توی اینستاگرام، توی یوتیوب این ور اون ور دنبالش میگشتم که یکی راجع به این قضیه صحبت کرده باشه، که یک نفر بوده باشه که با چالش‌های زندگی خوابگاهی دست و پنجه نرم کرده باشه و بیاد تجربیات خودش رو منتقل کنه. متاسفانه ویدیوهای خیلی زیادی راجع به این قضیه نبود، در صورتی که قضیه بسیار بسیار مهمیه. توی این ویدیو من میخوام راجع به این قضیه باهاتون صحبت کنم. خب همونطور که منو میشناسین از ویدیوهای قبلی یا از پیج اینستاگرامم، میدونید که من لیسانس زبان چینی خوندم توی ایران، توی دانشگاه علامه طباطبایی، و فارغ التحصیل که شدم همون موقع ترم 7 که بودم بلافاصله اپلای کردم برای بورسیه دولتی کشور چین و خدا رو شکر موفق شدم که تو همون سال اولی که اقدام میکنم بورسیه رو دریافت بکنم. از بعد از اتمام لیسانسم من بلافاصله ارشدم رو شروع کردم. ارشد توی چین 3 ساله است و من سال 2021 که ارشدم رو شروع کردم دوران کووید بود. سال اول ارشدم رو من آنلاین خوندم و توی ایران بودم. اما از سال دوم ارشدم من دیگه حالا قرنطینه و اینا برداشته شد، رفتم چین و خیلی دوست داشتم که راجع به زندگی خوابگاهی بدونم که زندگی خوابگاهی چه جوریه، چه چالشایی من ممکنه پیش رو داشته باشم، چه کارها میتونم بکنم یا چه کاری نباید بکنم یا چه چیزایی باید انتظار داشته باشم. اینا هیچی نمیدونستم راجبش. و خب اول من توی این ویدیو راجع به تجربیات خودم میگم که چه تجربیاتی داشتم، چون من 3 تا هم اتاقی متفاوت داشتم توی خوابگاه دوران ارشدم. اول از خاطرات خودم بهتون میگم. این ویدیو یه ویدیو خیلی دوستانه است از تجربیات خودم. خب اول تجربیات خودم بهتون میگم و بعدم پیشنهادایی که به شما دارم به عنوان یک کسی که 2 سال تو خوابگاه زندگی کرده، یه سری پیشنهادا بهتون میدم که حالا ممکنه یه سری موافق باشن، ممکنه مخالف باشن، ولی خب این برداشت شخصی خودمه و کارهایی که مثلا اگه من الان برمیگشتم به مثلا صدف 2 سال پیش اینا رو بهش میگفتم، چه کار باید میکردی، چه کار نباید میکردی و مواردی مثل این. حالا اول من از خاطرات خودم میخوام شروع کنم، از تجربیات خودم میخوام بگم. خب من اولی که مرزا باز شد و تونستم برم با یک دختر خانم ایرانی آشنا شدم که ایشون حالا سنش از من 2-3 سالی بزرگتر بود، ولی خب بین لیسانس خوندن تا ارشد خوندنش وقفه افتاده بود و من حالا ایشون رو تو گروه ورودی 2021 دانشگاه سیچوان دیدم و اینجوری بودم که چه خوب یه دوست ایرانی. من مثلا دیدید یه سری ها مهاجرت میکنن میرن، بعد اینجوریان که وای من نمیدونم مهاجرت میکنم از 6 کیلومتری یه ایرانی رد نشم فلان. نه من اینطور نیستم. حقیقتش من اینطوری هم که آدم خوب و بد دارن، از 6 کیلومتری آدم بد رد نمیشم. ولی مثلا راجع به ملیت خاصی خیلی جبهه‌گیری خاصی ندارم. البته راجع به بعضی از ملیت‌ها که البته نمیخوام راجعش صحبت بکنم، سعی میکنم که به پسرهای اون ملیت نزدیک نشم. اونم البته نه به خاطر اینکه مثلا حرکت ریسیستی بخواد باشه، صرفا به خاطر اینکه خب مثلا یه سری از کشورها غالبا خیلی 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 مرد سالارن و مثلا اگه دقت کرده باشید ما ایرانی‌ها به نحوی هستیم که درست مملکت جهان سومیه ولی جوونا خیلی به اصطلاح سعی میکنن مدرن باشن، سعی میکنن روشن فکر باشن. ولی مثلا یه سری کشورهایی مثل پاکستان مرداش خیلی هاشون، یعنی با توجه به تجربه شخصی من، حالا نمیگم درسته، با توجه به تجربه شخصی من مرداشون هنوز خیلی مرد سالارن، خیلی سنتی فکر میکنن، ولو اینکه تو کشورهای دیگه زندگی بکنن، تحصیل بکنن، طرز تفکرها مذهبی و سنتیه غالبا. مثلا من معمولا سعی میکنم که به این ملیت مثلا یکم نزدیک نشم یا 1-2 تا ملیت دیگه، اما در کل دوستای اینترنشنال زیادی دارم و با خیلی در ارتباط هستم و با ایرانیایی که خارج از ایران هستن هم مشکلی ندارم، چون به نظر من آدم خوب و بد همه جا هست. این که
حالا من این دختر خانم باهاش آشنا شدم، با هم دیگه صحبت کردیم، حتی تو ایران یه بار بیرون رفتیم و گذشت و رفتیم دانشگاه و ایشون هم ارشد میخوند، منتها رشته هامون متفاوت بود. بعد که من با این خانم هم اتاقی شدم، یه مطلبی که وجود داشت این بود که ایشون از اونایی بود که از ایران میاد بیرون دیگه دوست نداشت ایرانی ببینه، یعنی رفتارش، یعنی اصولا دوست نداشت با ایرانی‌ها صحبت کنه، دوست نداشت با ایرانی‌ها حرف بزنه، دوست نداشت با ایرانی‌ها رفت آمد کنه. ایرانی میدید فرار میکرد و با ایرانی‌ها غالبا پرخاشگرانه رفتار میکرد خارج از ایران. نمیدونم دلیلش چیه، خب لابد من نمیتونم بقیه رو قضاوت بکنم خیلی سر این داستان، چون شاید یکی تجربه بدی داشته از ایرانیای خارج از ایران و دیگه مثلا ترسیده دیگه نمیره، یا نمیدونم، خلاصه من داستانش رو نمیدونم. ولی خب ایشون مثلا چون 2-3 سالی هم از من بزرگتر بود، رفتارهاش توأم با دید بالا به پایین بود و از طرفی از نظر اخلاقی به هم نمیخوردیم اصلا. سبک زندگی این خانم، رفتارش، برخوردش اصلا چیزی نبود که من بتونم باش کنار بیام. من غالبا آدم خیلی خیلی خاکی هستم، خیلی زیاد، و خب ایشون اینطور نبود. بگذاریم، نمیخوام ارزش گذاری کنم که آدم بدی بود یا آدم خوبی بود. کاراکترامون 2 تا کاراکتر خیلی متفاوت بود و با اینکه من هیچ وقت مثلا بد رفتار نکردم با این خانم. میدونید آخرین مکالمه من با این خانم چی بوده؟ نشسته بودم چون خوابگاه ما چه شکلی بود. اولا اینکه ساختمون خوابگاهمون خیلی قدیمی بود، دانشگاه سیچوان متاسفانه خوابگاهش خیلی قدیمیه، هر چیز خوبی داشته باشه خوابگاهش خوب نیست. و یه دونه مثلا واحد بود، تو اون واحد حالت آپارتمان، تو اون واحد 3 تا اتاق بود و تو هر اتاق مثلا بچهای ارشد 3 نفری توی اتاق زندگی می‌کردن و خب یه محوطه، یه دونه حال و پذیرایی داشت که خب اون مشترک بود. به جز این خانم یه هم اتاقی دیگه هم داشتم که این دختر خانم ویتنامی بود. خیلی دختر خوب بود، من هیچ مشکلی ازش ندیدم، خیلی اوکی بود، اذیت نمی‌کرد، یعنی واقعا یه هم اتاق خیلی خوبی بود، اخلاقش خوب بود، صحبت می‌کردیم، میگفتیم، می‌خندیدیم. من با اون دختر خانم ویتنامی میتونم بگم یکی از یک هم اتاقی بسیار خوب بود، اصلا باهاش به مشکل نخوردم، حداقل تجربه من از اون آدم تجربه خوبی بود. حالا متاسفانه با این دختر خانم ایرانی تجربه‌ام خیلی تجربه خوبی نبود. منم آدم خاکی بودم، ولی خب هر چیزی که من میگفتم این خانم به خودش میگرفت و مثلا فکر کرد مثلا من چیز خاصی دارم، یا مثلا برای ما ایرانی‌ها حساب بانکی باز نمی‌کنن دیگه، توی چین به سختی، یعنی باز شد، در نهایت من باز کردم ولی به سختی، خیلی بانک‌ها رو گشتیم. مثلا یه بار من از صبح رفته بودم داشتم دنبال بانک میگشتم که یه بانکی بتونم حساب باز بکنم، ایشون هم همین کارو کرده بود، رفته بود. بعد که گشتیم فلان و اینا، کلی سرچ کردیم، رفتیم اومدیم، نشد، موفق نشدیم حساب بانکی باز بکنم. بعد که اومدیم توی خوابگاه دیدم که پکره، بهش گفتم چی شده و اینا، گفت آره نه این همه رفتم و اومدم نتونستم حساب بانکی باز کنم. گفتم که فلانی، خب ناامید نشو، خودتو نباز، به هر حال پیدا میکنیم، با هم پیدا میکنیم، مثلا خودتو نباز. بعد میدونید به من چی گفت؟ به من گفت تو کی باشی که به من بگی من خودمو میبازم یا نه؟ میدونید یعنی اینطوری برداشت کرده بود که من بهش گفتم تو زود خودتو میبازی، در صورتی که من گفتم یعنی میخواستم انرژی بهش بدم، گفتم نگران نباش، بالاخره انجامش میدیم، بالاخره با هم کنار میایم. و آخرین مکالمه من با این خانم چی بود؟ بهش گفتم فلانی چای درست کردم، چای میخوری؟ گفت نه. شاید باورتون نشه، هیچ جنگی، جدالی هیچ چی نبود. و میگم یه سری از ایران که میان بیرون دوست ندارن دیگه با ایرانی‌ها در ارتباط باشن، ایرانی به مزاجشون خوش نمیاد. این اولین تجربه من بود از یک هم اتاقی. من خب دیگه نمیتونستم با چیز کنار بیام، چون سعی کردم 1-2 مورد بشینیم با هم گپ بزنیم، با هم صحبت کنیم، اگر مشکلی داره به من بگه. دیگه دیدم نمیشه واقعا. اتاقمو عوض کردم. توی اتاق بعدی من یک همخوابگاهی داشتم، یک دختر خانم تایلندی بود. اینم دختر خیلی خوبی بود، اذیت نمی‌کرد، سر صدا فلان. معمولا هم مثلا من خودم آدمم که مقدار شب زنده دارم، تا دیر وقت بیدارم، ایشون هم مثل من بود. منتها یه مشکل اساسی که داشت، به صدا خیلی حساس بود. یعنی شب اگه این میخوابید تو هم باید میخوابیدی، یعنی نمیتونستی تکون بخوری. خیلی به صدا حساس بود، با کوچکترین صدایی از خواب بیدار میشد. و عرضم به حضورتون که خب اون 1 سال زودتر از من فارغ التحصیل شد
و مثلا من تایمی که اومدم تو اتاق، یعنی اتاقی اومدم که این دختر خانومم هست، ایشون 5-6 ماه بعد اینکه من اومدم ایشون فارغ التحصیل شد. یعنی دوران هم اتاقی بودن ما اونقدر زیاد طول نکشید، ولی اوکی بودیم. حتی مسافرتی هم که از سمت دانشگاه رفتیم، دانشگاه مثلا هتل گرفته بود، یه اتاق با هم بودیم، اتاق دو نفری توی یه اتاق بعد میرفتم. مثلا این دختر خانم من گفته آره مثلا وینا بیا با هم توی اتاق باشیم. ایشون هم تجربه مستعدی بود از یک هم اتاقی، با صرف نظر از این که به صدا خیلی حساس بود، ولی دختری بود که کثیف نبود، به هم ریخته نبود، شلخته نبود. چون من خودم آدم مرتب و تمیزی هستم، یعنی نمیخوام بگم خیلیا، ولی تا حد معقول. اذیت نشدم سر ایشون، چون ایشون هم آدم مرتبی بود، منظمی بود. فقط میگم بزرگترین مسئله که من با دختر خانم داشتم سر بحث حساسیت به صدا بود. که مثلا یه بار یادم خوابیده بود، من نشسته بودم روی میزم داشتم فیلم، چون مال ما خوابگاهمون این شکلی بود که تخت بالا بود، پایینش میز بود، یعنی شما میرفتی بالا میخوابیدی، پایینش میز بود برای هر کسی. من یادم یه شب ایشون رفته بود خوابیده بود، من داشتم فیلم میدیدم، هندزفری گذاشته بودم، چراغام خاموش بود، داشتم فیلم میدیدم و یه چیز داشتم میخوردم. از صدای جویدن من ایشون از خواب بیدار شد، در صورتی که من مثلا ملش نمیکنم. خب بعد مثلا بیدار شد، گفتش که یه مقداری ناراحت شد، گفت نه مثلا نمیخوای بخوابی؟ و خب من احساس کردم ناراحت شده. فرداش رفتم یه شکلات براش خریدم، گذاشتم روی میزش و یک پیام نوشتم براش که ببخشید دیشب از خواب بیدارت کردم. که دید و به من پیام، اون موقع من بیرون رفته بودم، به من پیام داد که نه من اصلا ناراحت نشدم ازت و فلان و اینا. منم خودم دوست ندارم اصلا با کسی بخوام مشاجره ایجاد بکنم، چون به نظر من کسایی که تو خوابگاه هستن مرتب چششون تو چش همه، اگه قرار باشه که با همه مشکل بخورن جفتشون خیلی خیلی اذیت میشن. به خاطر همین منم اصلا دنبال مشاجره نبودم. بعد که ایشون فارغ التحصیل شد، خب بچه‌ها که مثلا ماه جون جولای اینا فارغ التحصیل میشن، ایشون رفت فارغ التحصیل شد، برگشت کشورش. تابستون من کلا تنها بودم، کسی تو اتاق من نبود. گذشت و سال تحصیل جدید شروع شد، سال آخر ارشد من بود و 2 تا هم اتاقی برای من اومدن. یکیش یک دختر خانم آذربایجانی و یکیش یک دختر خانم ایرانی. دختر خانم ایرانی که اومد، من حالا هم با این دختر خانم آذربایجانی هم با اون دختر خانم ایرانی خیلی سعی کردم که اوکی باشم، چطوری فلانی. این دختر خانم آذربایجانی خیلی درونگرا بود، خیلی نتونستیم، چون من آدم برونگرایی هستم، ایشون درونگرا بود، اصلا حرف نمیزد، اصلا هم چیز نداشت، یعنی نمیتونستیم با هم عیاق نشدیم در نهایت. و اینکه ایشون مثلا یه ویژگی منفی که داشت این بود که اینجوری بود که حرف منه. اگه مثلا یه بار یادمه، خب پنجره اتاق ما به یک سمتی باز میشد که صبح مثلا اتوبوس‌ها میمدن وای میستادن، 3-4 تا اتوبوس بود که مثلا از کمپس جیانگ ان دانشجوها رو میبرد به وانگجیانگ، چون دانشگاه سیچوان 3 تا کمپس داشت. این اتوبوسه بود که بین کمپس بچه‌ها رو ببره بیاره، بین کمپس ها. و معمولا این راننده های اتوبوس وای میسن اون منطقه سیگار میکشن و چینی‌ها خیلی سیگار میکشن. و عرضم به حضور شما که یه بار این 3-4 تا از اینا اومدن زیر پنجره ما، با اینکه ما طبقه 3 بودیم ولی اینا اینقدر سیگار کشیده بودن بوش اومده بود. و این دختر خانم آذربایجانی از بیرون که اومد به من گفتش که اصلا با منم حرف نزد. یه گروه داشتیم، تو گروه اتاق خودمون بود، ما 3 نفر گروه زده بودیم تو ویچت. این در حالی که مثلا قبلش من تولدم دعوت کرده بودم این دختر خانم رو، با هم 1-2 بار بیرون رفته بودیم، یعنی انتظار داشتم که مثلا یه برخورد مقدار مناسب‌تری انجام بده. توی گروه 3 نفریمون نوشت نه وینا بوی سیگار میاد، تو چرا تو اتاق سیگار میکشی؟ چرا؟ بعد من اینجوری بودم چون چی؟ بعد بهش گفتم بچه‌ها پشت من نشسته بود، داشت این پیامو میداد تو گروه، یعنی فیس تو فیس نیومده بود از من بپرسه آقا تو سیگار کشیدی که من بگم نه بابا چه سیگاری، اصلا سیگار چی میگی؟
که مثلا براش توضیح بدم نه ببین این راه اتوبوسا میان این پایین وای میسن شروع کنن حرف زدن و فلان و ایناست، بوی سیگار اوناست. اینجوری گفت و من بعدم اومد بهش گفتم که تو یک آدم بالغ هستی، این کار یک کار بچگانه است. تو اگر مشکلی داری باید بیای با من حرف بزنی. اگر انقدر شهامت بیان مشکلتو نداری که مثلا دیگه واقعا هیچی ندارم بگم. چون خیلی بدم اومد از این حرکت. این چیه؟ این چه کاریه که تو به این شکلی صحبت بکنی؟ اونم با اون لحن تند، اونم به صورت مسیج، اونم به صورت مثلا اینکه اگه یه بار دیگه این کارو بکنی گزارش میدم. مثلا یه همچین تالی داشت، در صورتی که من آدم منعطفیم. تو میتونستی خیلی قشنگ بیای مشکل رو با من مطرح بکنی، ولی آدم اجتماعی نبود. ببینید چون ما یه دونه IQ داریم، یه دونه EQ داریم. یه دونه IQ، یه دونه EQ هوش اجتماعیه که ایشون متاسفانه EQ اصلا نداشت، چون به نحوی بود که توی کشور خودش که بود لای پرقو بود، اینجام که اومده بود خیلی با بیرون در ارتباط نبود، آدم ایزوله‌ای بود خیلی، که من دیگه اصلا با این آدم صحبت نکردم به خاطر اینکه رفتار زشتی بود. هیچ وقت هم بابت رفتار زشتش عذرخواهی نکرد. رفتار شبیه یک بزرگسال نبود. من از این کار بدم اومد و خب چون اونم دیگه عذرخواهی نکرد منم دیگه باش صحبت نکردم. میمون هم اتاقی ایرانیمون دختر خوبی بود، خاکی بود. از روز اولم که اومد ما خیلی اوکی بودیم با هم دیگه. من مثلا قیمه درست میکردم، میگفتم فلانی بیا برات قیمه گذاشتم، اونم گفت مرسی فلان، چلو گوشت درست کردم بیا با هم بخوریم. چند بار با هم بیرون رفتیم. منتها هم اتاقی ایرانی من خیلی دختر خوبی بود، اما یه مشکل اساسی وجود داشت. متاسفانه پارتنر بسیار سمی داشت. و خب ببینید شما، ایشون بعد اینکه اومد چین کلا با پارتنری زندگی می‌کرد، کم میومد خوابگاه. و مسئله اینه که شما وقتی که یک پارتنری داشته باشی سمی، اون آدم روی شما اثر مثبت میذاره. من پارتنر اینو از نزدیک دیده بودم، باهاش بیرون رفته بودیم و مرتب این دوست منو خورد میکرد. حالا تعریف نمیکنم چه داستانایی، ولی من ریز و درشت میدیدم رفتارهای تحقیرآمیز که خب ببینید شما، ایشون مثلا تازه از ایران که اومده بود اوکی بود رفتارش، ولی خب هر چقدر که بیشتر و بیشتر میگذشت، شما وقتی که یک فردی پارتنرت عزت نفستون مرتب خورد کنه، این قضیه رو شما اثر میذاره، روی اخلاق و خلق و خوی شما اثر منفی مستقیم میذاره. و این بنده خدا متاسفانه پارتنر سمی داشت و خودش متوجه نبود که پارتنرش سمیه. کسی که توی جمع اینجوری خوردت میکنه، اینجوری تحقیرت میکنه، نباید اینو بذاری به حساب تفاوت فرهنگی. این اسمش تفاوت فرهنگی نیست، این اسمش بی فرهنگیه که طرف همچین رفتاری با تو میکنه. منم از اون طرف به من ربطی نداشت بخوام راجع به رابطش بهش اظهار نظر بکنم که تو چرا اینجوری اینا. خلاصه آقا رفتار این دوستمون عوض شد. این دوستمون خیلی دختر خوبی بود ولی یه مشکل اساسی داشت، خیلی نامرتب بود. مثلا گفتم ایشون اصلا خوابگاه زندگی نمی‌کرد، غالبا میرفت پیش دوست پسرش، پرچنگایی برای کلاس مثلا میومد خوابگاه بود، بعد آخر هفته دوباره میرفت و اینا. چندین بار این ظرفاشو نشسته رها می‌کرد و میرفت تو اتاق، رها می‌کرد و میرفت. و من اینجوری بودم که بابا میری، حالا به شوخی خنده چندین بار گفتم بشور فلان مثلا. متاسفانه حالا علاوه بر اینا، این دو تا هم اتاقی عزیز، هم اتاقی ایرانی هم اتاقی آذربایجانی، به نظافت اتاق رسیدگی نمی‌کردن. کسی که اتاقو جارو میزد، اتاقو طی میزد فقط من بودم. یعنی خسته شده بودم، چون اینجوری بودم که بابا مگه ما سه تا اینجا زندگی نمی‌کنیم؟ حالا درسته خوابگاه قدیمی بود ولی اینجا محیط زندگی ماست. و ارتباط من حالا 1 ماه مونده بود به فارغ التحصیلی، این هم اتاقی ایرانی من رفته بود پیش دوست پسرش، یک سری ظرف و لیوان نشسته رها کرده بود روی قسمت روشویی و من بهش پیام دادم، فرستادم عکس اینا رو که گفتم که ببین لطفاً از خوابگاه که خارج میشی ظرفاتو بشور و برو. به هر حال درسته که تو خیلی اینجا زندگی نمی‌کنی ولی خب ما زندگی می‌کنیم، لطفاً. این بعد از این بود که چند بار من بهش گفته بودم که آقا نکن، نظافت رو رعایت کن بعد برو. ایشون سر این حرف من بهش برخورده بود، با اینکه مثلا من خیلی هم ملایم بهش گفتم. بعد گفتم ببین مثلا اتاقو جارو کرده بودم، یه عالمه مثلا کثیف بود و اینا، براش عکس فرستادم. گفتم ببین من همش اینجا رو دارم، هی نظافت میکنم، جارو میکشم، تی میزنم و فقط من دارم میکنم، خدا رو خوش میاد. ببین مثلا اینجوریه، ببین اینجوریه. گذشت.
بعد جواب منو چه شکلی داده بود؟ گفته بود که اینا که دیگه وسایل تو نیست که مثلا اون قسمت روشویی قسمت عمومی واحد ما بود. گفتش که این دیگه به تو مربوط نمیشه. یه همچین مدل ادبیاتی رو صحبت کرد، در صورتی که دختری که من روز اول اومده بود خوابگاه شناختمش با این دختری که بعد 1 سال داشت این شکلی رفتم که کاملا متفاوت بود. میگم پارتنر سمی اثر مستقیم روی خلق و خو و اخلاق شما میذاره. حرف من تموم شد. ایشون مثلا بعد نیم ساعت، خونه دوست پسرش دور بود از خوابگاه، اومد از خونه دوست پسرش اومد خوابگاه، در خوابگاه رو باز کرد. گفتم سلام چطوری اومدی؟ بعد اصلا حتی نگاه هم به من نکرد، گفت سلام. بعد اوکی خب شاید مثلا دوباره دوست پسرش باشه دعوا کرده، بحثشون شد، شاید اعصاب نداره. خب اوکی دیگه، دیدم که اعصابش خورده دیگه، گفتم تناش بذارم و اینا. دوستان فکر می‌کنید چیکار کرده باشه خوبه؟ اومد ظرفای کثیفش رو گذاشت رو میزش، یه پرده کشید دور میزش، از خوابگاه رفت بیرون، یعنی برگشت خونه دوست پسرش. و من اینجوری بودم که خیلی رفتار بچگانه‌ای بود. خب البته من میتونم درک کنم هم پارتنر سمی، همین که خب اون قدری که من قبل اینکه بیام چین توی جامعه کار کرده بودم و زندگی کرده بودم، نه هم اتاقی آذربایجانی انقدر تجربه کاری و توی اجتماع رفتن داشت، نه هم اتاقی ایرانی. احساس کردم که توی دیل کردن با آدم‌های جدید یا مختلف این 2 نفر هنوز نیاز به تجربه دارن. چون من از 19 سالگی وارد بازار کار شده بودم، با آدم‌های زیادی رفت آمد کرده بودم، میدونستم که تقریبا چجوری باید با یه سری آدم‌ها رفتار کرد و اینا، و همیشه هم سعی کردم رفتار دوستانه‌ای داشته باشم. ولی خب متاسفانه این اتفاق افتاد. من دوست نداشتم با اون دختر خانم ایرانی به این وضعیت دوچار بشیم، چون واقعا دختر خوبی بود، مهربون بود، ولی پارتنر سمی زندگی آدمو میتونه کنفیکون کنه، میتونه اخلاق آدمو 180 درجه عوض کنه. من میتونم درک کنم آدم‌های سمی ممکنه وارد زندگی ما بشن. یک آدم سمی وارد زندگی منم شد، مدت‌ها هم موند، خوبم نقش بازی میکرد که من اون آدمو نشناختم متاسفانه، خودم انداختمش بیرون از زندگی. برای همین میگم ممکنه آدم سمی وارد زندگی ما بشه، ولی این که ما اون آدمو تو زندگیمون نگه داریم یا نه تصمیمش با ماه. اگر میفهمیم یک آدمی سمی بعد از زندگیمون خارجش کنیم. مثلا اون فردی که توی زندگی من بود و بعد از مدت‌های طولانی نقش بازی کردن، بالاخره، چون کسی که نقش بازی میکنه بالاخره یه جا سوتی میده دیگه، بالاخره سوتی داد و من شناختم اون آدم چه آدمیه. مثلا طرف اینجوری بود که نه بیا حالا مشکل رو حل کنیم، من اینجوری بودم که کاری که تو کردی، کاری که کرده بود افتضاح بود، یعنی اون مشکل قابل حل شدن نبود. یک سری چیزها خط قرمزهای سنگینی هستن که من بهش گفتم نه، تو خط قرمز بدی رو رد کردی و تویی که با من این کارو کردی دفعه بعدم میکنی، کار تکرار میشه. بعضی چیزا هستن مثلا دیدید قاتلای زنجیره‌ای اولین نفر رو که میکشن مزه میده بهشون، دیگه ادامه میدن، دیگه براشون میشه عادت. یه سری چیزا هست، یه سری خط قرمزا هست اونجوریه، نباید رد شه. خلاصه اون بنده خدا که سمی بود و توی زندگی من بود، بعد از اینکه فهمیدم چقدر مضره و چقدر سمیه، حذفش کردم. با اینکه اون آدم اینجوری بود که نه حالا بیا فلان کنیم، بیا بهمان کنیم. ولی این دوست ما، این دوست هم اتاقی ایرانی من، متاسفانه حذف نکرده بود آدم سمی رو. آدم سمی ورودش به زندگی ما ممکن اتفاق بیفته، ولی این ماییم که تصمیم میگیریم که این سمو وارد بدنمون بکنیم یا نه، یا این سمو دیگه استفاده نکنیم، پادزهرش رو بخوریم. میدونید چی میخوام بگم؟ این بنده خودم دختر خیلی خوبی بود، منتها به خاطر پارتنر سمی اخلاقهای بدی پیدا کرده بود و توانایی شنیدن هیچ انتقاد و هیچ مسئله رو نداشت. حالا اینایی که براتون تعریف کردم تجربه من از خوابگاه بود، که این داستانایی بود که برای من اتفاق افتاده بود، تجربیاتی که من داشتم. حالا الان میخوام بهتون چند تا راهکار بگم برای اینکه دوستانی که مهاجرت میکنین چه برخوردی باید داشته باشین و چه چیزایی رو باید مد نظر قرار بدین برای اینکه زندگی خوابگاهی خوبی داشته باشین و اذیت نشین. خب در وهله اول پیشنهاد میکنم که اگر شرایطش رو دارین خوابگاه نگیرید. اگر شرایطش رو دارید خونه اجاره کنید. این چیزی که من بهش رسیدم.
که حالا من تو اون 2 سال میتونستم خونه اجاره کنم، ولی دوست داشتم که یک تجربه زندگی خوابگاهی رو داشته باشم که ببینم چه شکلیه. ولی اگه مثلا من برگردم به عقب، دوباره هم دوست دارم این تجربه رو داشته باشم، ولی پیشنهادی که به بقیه میکنم اینه که خوابگاه نگیرید. یکی از مهمترین دلایلش میدونید به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه ما ایرانی‌ها واقعاً، یعنی با این تجربه که من داشتم، ملل مختلفی رو، حالا درسته هم اتاقی هم این شکلی، مثلا ملیت ویتنامی، تایلندی و ایرانی بود، ولی مثلا گفتم که یه واحد بودیم، 3 تا اتاق بود. اون اتاقای دیگه ملیت‌های متفاوت بودن. ما مثلا توی یک واحد یه دوره مثلا صربستانی داشتیم، لهستانی داشتیم، نمیدونم لاوسی داشتیم، در واقع ملیت‌های مختلف و من تقریبا باشون زندگی کردم و میتونم بهتون، اندونزیایی داشتیم، مالزیایی داشتیم و میتونم اینو بهتون به یقین بگم، نظافتی که ما ایرانی‌ها رعایت می‌کنیم کمتر کشوری در دنیا رعایت میکنه. نمیگم هیچ کشوری، ولی کمتر کشوری. ما ایرانی ها واقعا تمیزیم، واقعا به توی خونه زندگیمون میرسیم. به جد دارم میگم، به جد واقعا به تو خونه زندگیامون میرسیم. واقعا نظافتش خیلی برامون مهمه. این چیزی که خیلی از ملیت ها براشون مهم نیست و شما در زندگی خوابگاهی با افرادی که با ملیت هایی که ممکنه نظافت اونقدر براشون اولویت نباشه، شما خیلی اذیت میشید. و علاوه بر اون ببینید، خب درس خوندن نیاز به یک ذهن آرام داره. برای همین من معمولا برای جلوگیری از هر گونه مسئله یا اعصاب خوردی یا دردسرهای احتمالی پیشنهاد میدم اگر شرایطش رو دارید خوابگاه نگیرید، خونه اجاره کنید، نهایتا یه همخونه ای داشته باشید و همخونه ایتون هم سعی کنید که از قبل باش آشنا باشید، یه کسی باشه که بشناسیدش. پس این پیشنهاد اول، سعی کنید خونه اجاره کنید، خوابگاه نگیرید. حالا اگه شرایطش رو ندارید که خونه اجاره کنید، باید تو خوابگاه بمونید و یا اینکه دوست دارید زندگی خوابگاهی رو تجربه بکنید، اگر هم خوابگاهی هم اتاقی جدید دارید، پیشنهاد میکنم باهاش صحبت کنید، باهاش آشنا بشید، طی یک قرار دوستانه، یک شام یا یک نهار کنار هم بشینید، صحبت بکنید و در حین صحبت با اون فرد سعی کنید متوجه بشید که به چه چیزهایی علاقه داره، از چه چیزهایی بدش میاد و چه چیزهایی رو مخشه، چه کارهایی رو مخشه، رو چی حساسه. سعی کنید باهاش صحبت کنید، کمی تا حدودی راجع به نظراتش، راجع به اینکه سبک زندگیش چه شکلیه، راجع به اینکه چه چیزایی رو مخش میره. مثلا میتونید خیلی دوستانه ازش بپرسید، مثلا تو به نور حساسی، شبا به سر و صدای بلند حساسی، تو به چی حساسی؟ مثلا راجع به این مسائل باهاش صحبت کنید. سعی کنید متوجه بشید که هم اتاقی شما روی چه چیزی حساسه و روی چه چیزی حساس نیست. که خب ما که قرار نیست همدیگر رو آزار بدیم، درسته؟ شما کارهایی که اون بدش میاد و انجام ندین، اونم کارهایی که شما بدتون میاد و انجام نده. شما خیلی صراحتاً بهش بگید آره من فلان چیز و فلان چیز و فلان چیز دوست دارم، سلیقه‌م اینه، اینجوری، با هم بیشتر آشنا بشید. همین که متوجه بشید چه چیزی رو مختونه. مثلا اگر شما آدمی هستید که به سر صدا حساسید، میتونید بهش بگید من حقیقت شبا که میخوام و خیلی سکوت باشه. خلاصه با هم سعی کنید دوستانه صحبت کنید و آشنا بشید، بیشتر آشنا بشید که یه رابطه دوستانه خوبی از ابتدای کار شکل بگیره. مطلب دوم، با هم خوابگاهیتون دوست باشید ولی دوست صمیمی نشید، ترجیحاً. حالا من چرا دارم اینو میگم؟ به خاطر اینکه ببینید وقتی که دو نفر با هم دیگه دوست خیلی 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 صمیمی میشن، یه سری چیزا رو تو رو درواسی نمیتونن به هم بگن که مثلا دوستیشون به هم نخوره. مثلا یه سری چیزایی که ممکن شما رو خیلی آزار بده، ولی چون مثلا هم خوابگاهیتون شده دوست صمیمیتون، ممکنه نتونید اونا رو بهش بگید، یا اگر بگید دوستیتون رو بهش خدشه وارد کنه، باعث بشه که نفاق بینتون بیفته، باعث بشه که این دوستیه، چون میدونید وقتی یه دوستی عمیقی شکل میگیره، اگه بخواد از اون استیج خارج بشه ممکنه به کدورت ختم بشه. به خاطر همین پیشنهاد من اینه که سعی کنید با هم اتاقیتون دوست باشید، با هم مهربون باشید، تولدتون اگه میشه دعوتش کنید یا چی، اما
سعی کنید دوست صمیمی نشید. البته این حرف منو شاید یه سری باش موافق باشن، شاید یه سری مخالف باشن، ولی تو این تجربه که من داشتم به نظر من این قضیه بهتره که رعایت بشه. مطلب سوم، در صورتی که از سمت هم اتاقیتون یک چیزهای متفاوتی دید که شما رو اذیت می‌کرد، مثلا پرخاشگرانه با شما صحبت میکنه، مثلا نظافت رو رعایت نمیکنه، مثلا اگه شما زود میخوابیدین بنده خدا تا دیر وقت بیدار میمونه، یا مواردی از این قبیل، یا مثلا بلند با تلفن صحبت میکنه، یا موارد این شکلی، هر چیزی که شما رو اذیت میکنه. مثلا چه میدونم با تلفن بلند صحبت کردن من اذیت نمیکنه، ولی مثلا ممکنه شما رو اذیت کنه. خب هر چیزی که اذیتتون میکنه طی 2-3 بار گوش زد خیلی دوستانه بهش بگید، مثلا خیلی مهربون، با خنده، با شوخی، فلان فلان، سعی کنید که بهش بگید. بار اول یه مقدار راحت تر، بار دوم یه کوچولو جدی‌تر، بار سوم که شد، یعنی بار سوم اون مطلب اذیتتون کرد، از هم اتاقیتون بخواید که هر تایمی که تایم خالی داره بشینه با شما صحبت کنه. یعنی مثلا میتونید ازش بپرسید که فلانی، وقتی میبینید سرش خلوته بگید فلانی ببخشید وقت داری الان راجع به این موضوعی با هم صحبت بکنیم؟ طرف گفت آره مثلا الان وقت دارم. آره، بشینید یه چای درست کنید یا یه قهوه درست کنید، به هم خوابگاهیتون بدید و بگید که ببین تو خیلی مثلا دختر خوبی هستی، تو خیلی پسر خوبی هستی، این ویژگی رو داری، اینو داری که مثلا من خیلی دوست دارم، خیلی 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 مثلا خوبه، آدم باحالی هستی، باهات حال میکنم. اول از ویژگی خوبش شروع کنید، اول از ویژگی مثبتش شروع کنید و اینا رو بهش بگید. بعد در ادامه بگید ولی ببین مثلا اینکه تو نظافت رو رعایت نمی‌کنی، ظرفاتو همیشه نشسته میذاری اینجا میری، این خیلی برای من آزاردهنده است. من 1-2 بارم بهت گفتم ولی باز دیدم که تکرار شده. به نظرت ما چه کار میتونیم بکنیم که این مشکل رو حل کنیم؟ به نظرت ما چه کار میتونیم بکنیم که این قضیه رو با هم دیگه رفعش کنیم؟ تو پیشنهادی داری؟ توپو بندازید تو زمین خودش، ببینید میخواد چیکار کنه. اگر آدم منطقی و درست حسابی باشه، میگه که او ببخشید من نمیدونستم انقدر اذیتت میکنه این قضیه و فلان، من رعایت میکنم، باشه. مثلا یا ممکنه یه سری یادشون بره، مثلا طرف میگه آره اگه باز دیدی به من یادآوری کن، مثلا من یادم میره فلان که خب دوستانه رفت میشه. اگر هم آدمی باشه که بی منطق باشه و دنبال دعوا و دردسر باشه، میگه همینی که هست و همینی که فلانه و همینی که بهمانه و اینا. اگر با یک همچین برخوردی مواجه شدید، نیازی نداره به اون مکالمه ادامه بدید. دفعه بعدی که یه همچین چیزی دیدید به مسئول خوابگاه‌ها گزارش کنید. چون ببینید آدم با آدم منطقی صحبت میکنه، با آدم بی منطق بعد از مثلا روش خودش صحبت کنید دیگه نمیشه که. میدونید چی میخوام بگم؟ دفعه بعدش به مسئول خوابگاه‌ها گزارش کنید اگر رفتار این شکلی ازش دیدید و خودتون رو دیگه درگیر صحبت با این آدم نکنید. اگر بعد گزارش به مسئول خوابگاه اومد به شما گفت آره تو شنیدم رفتی فلان کردی، خبرچینی کردی، خیلی ریلکس بدون هیچ دردسری، بگو فلانی جان من یه بار نشستم باهات خیلی منطقی صحبت کردم و شما جواب منو با پرخاش دادی، علاوه بر اون این کارتو دوباره تکرار کردی، من دیگه راه حل بهتری به ذهنم نرسید که بخوام انجام بدم. و سعی کنید دیگه با اون آدم مشاجره نداشته باشید. استیج 4 و استیج آخر، اگر دیدید این قضیه خیلی داره اذیتتون میکنه، اون آدم خیلی ببخشید زبون نفهمتر از این حرفاست، خوابگاهتون رو عوض کنید. ببینید من هم اتاقی اولم که یه دختر ایرانیه بود، من یه دوست صربستانی داشتم که این دوست صربستانیم به من گفتش که تو چرا اتاقتو عوض میکنی؟ من اگه جای تو بودم میموندم اعصابشو خورد میکردم، میموندم فلان میگم. گفتم ببین فلانی، به این دوست صربستانیم گفتم ببین دنیا 2 روزه. اولا این که من دارم ارشد میخونم، ارشد مدیریت به زبان چینی دارم میخونم، درسام سخت و سنگینه، من اعصاب این رو ندارم که بیام با این آدم بخوام یکه به دو کنم و بخوام اره بدم تیشه بگیرم و فلان. چه کاریه؟ اتاقم رو عوض میکنه، اعصابم رو آروم برای خودم نگه میدارم. چرا باید تو این کشور به این قشنگی هستیم، شهر به این خوبی هستیم، آرامش روان، الکی چرا اعصاب خودم رو خورد بکنم سر دعوا و درگیری با کسی که از من خوشش نمیاد، با من حال نمیکنه به هر دلیلی، دلیلی نداره. و اتاقم رو عوض کردم. شما مگه میبینید طرف خیلی وضعیتش خرابه و اصلا لج داره با شما، اصلا با شما مشکل داره، اصلا حال نمیکنه باهاتون یا هر چیز دیگه،
اتاقتون رو عوض کنید. با مسئول خوابگاه صحبت کنید و اتاقتون رو عوض کنید. سلامت روان شما در مرحله اول باید مهم باشه براتون. در وهله اول مهمترین چیز سلامت روان شماست. پس اگر میبینید کسی داره اون سلامت روان رو خدشه وارد میکنه بهش، میتونید طی اون 2-3 مرحله اول که بهتون گفتم برخورد کنید با طرف خیلی دوستانه. اما اگه نخواست اون آدم هم مثل شما منطقی باشه، دلیلی نداره شما اعصاب خودتون رو برای برخورد با اون آدم خورد کنید. هیچ دلیلی نداره. درسته؟ حالا اینا چیزهایی بود که اول از همه تجربیات خودم رو گفتم، داستان خودم رو گفتم و منم نمیگم منم آدم پرفکتی ام. طبیعتا مثلا همین هم اتاقی تایلندی من از سر و صدای من ناراحت شده، به من گفته، منم خیلی عذرخواهی ازش، خیلی دوستانه ازش عذرخواهی کردم. خیلی هم دختر خوبی بود. منم آدم منطقی هستم، آدم بی منطقی نیستم، ولی بعضی وقتا هست دلیل نمیشه همه با آدم حال کنن، دلیل نمیشه همه از آدم خوششون بیاد، هیچ ایرادی نداره. ولی مهمترین چیز اینه که آدم سعی کنه از هر گونه دعوا و اعصاب خوردی و حال بدی بیاد بیرون. آدم سعی کنه که حال خودشو بد نکنه، اعصاب خودشو به هم نریزه، دعوا نکنه، مشاجره نکنه. نمیارزه، واقعا نمیارزه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. میدونم یه سری چیزها هست، چالش های زندگیه، لزوما ممکنه ربطی به درس و اینجور چیزا نداشته باشه، نحوه برخورد با آدم های مختلف تو اجتماعه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه و شمایی که قرار مهاجرت کنید یا مهاجرت کردید و آلردی با هم اتاقتون مشکل دارید، امیدوارم که این ویدیو کمکتون کرده باشه. اگر که بازم ویدیوهای این شکلی دوست دارید که من بسازم، صحبت کنم راجع به مسائل مختلف، مخصوصا بچه‌ای که مهاجرت کردن ممکنه یه سری مسائل براشون باشه، یه سری چیزا علامت سوالا باشه، از درس خوندن، از زندگی، از هر چیزی، میتونید توی کامنت ها از من بپرسید. اگر خودم تجربه مشابهش رو داشته باشم یا اگر راجبش اطلاعات داشته باشم، حتما براتون یه ویدیو میسازم، راجع به اون مسائل توضیح میدم. اگرم اطلاعاتش رو نداشته باشم، اطلاعاتش رو پیدا میکنم، سرچ میکنم، تحقیق میکنم و اون نتایج رو با شما هم به اشتراک میذارم. لطفاً اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، کامنت بذارید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید که هر زمان ویدیو جدید گذاشتم از ویدیو جدید مطلع بشید. اگه احساس میکنید دوستی دارید که ممکنه ویدیو به دردش بخوره، ویدیو رو برای اون هم بفرستید و ممنون از حمایت‌های همه شما عزیزان. امیدوارم که ایام به کامتون باشه. تا ویدیو بعدی، بای بای.